متخصصان سوای تندرستی سرچشمه اکثریت بیماری‌ها را در رعایت نکردن گیگین شخصی می‌یابند و توصیه می‌دهند که هر یک فرد را ضرور است که در فعالیت هر روزه خویش گیگین شخصی را حتما رعایت نماید. سلام بیننده‌های عزیز، نشر نوبتی برنامه در موضوع روز وابسته به پیشگیری از بیماری‌های سرایتی از تلویزیون تاجیکستان منظور شما می‌گردد و وابسته به شرح این مسئله ما دعوت نموده‌ایم به استودیوی مرکزی تلویزیون تاجیکستان الهام جان باندیف، دیرکتوری مؤسسه دولتی مرکز جمهوری تعلیمی کلینیکی طبی اولوی، اینچنین سفر سیف‌دین نامزد علم‌های طب، سرمتخصص وزارت تندرستی اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان اوید به سیستم اطلاعاتی اداره‌کنی تندرستی، پروین مختار و دیرکتوری مرکز جمهوری تشکل طرز حیات سالم. به هر یک فرد معلوم است که امروز اوضاع جامعه سیاره وابسته به خروج هر گونه بیماری‌های سرایتی چگونه است. و در آغاز صحبت برای بیننده‌های تلویزیون تاجیکستان برای هر نفری که این حال ما را تماشا دارد میگفتید که آوازهای پهن‌گردیده در شبکه‌های اینترنتی جهتی در جمهوری تاجیکستان به قید گرفتن هر گونه بیماری‌های سرایتی و در بیمارخانه بستری و به هلاکت رسیدن بعضا از نفرانی که با بیماری‌های سرایتی گرفتار شدند، تا کجا اساسی واقعی دارد نسبت به این مسئله کمی روشنی می‌انداختید؟ در واقع اگر ما نظر افکنیم با چند سال آخر بیمارشوی با همه بیماری ها در بین اهالی جمهوری تاجیکستان بیشتر از 5 مراتب پس رفته است. و این پسروی بیمارشوی اگر ما گوییم که در دوره شوروی هر دوم نفر در تاجیکستان با یگان بیماری گرفتار بود، پس امروز گفته میتوانیم که هر پنجم نفر تنها با یگان خیل بیماری گرفتار است. و اساساً این پسروی بیماری ها، کمشوی بیماری ها وابسته است به بیماری های سرایتی. چطوری که معلوم است ما نفران بزرگسال در خاطر دارند اوج بیماری های ورجه که نفرهای زیادی بیمار می شدند، تفتیش در بین این بیماری ها نهایت بلند بود. ما در خاطر داریم بیماری دامنه در جمهوری تاجیکستان که نفران زیادی در همه منطقه های کشور به این بیماری گرفتار بودند و تفتیش در این سمت البته زیاد بود. ما در خاطر داریم گرفتار شوی با بیماری های گپاتیت گلیوتروپی که امروز نیستند و نهایت کم بیماری دامنه و رجع یک نفر دو نفر همگی گرفتار می شوند. این باعث آن گشت که در جمهوری تاجیکستان سطح بیمارشوی با همه بیماری ها از آن جمله با بیماری های سرایتی پس باشد. و البته این پس شوی بیمارشوی در اهالی و تفتیش اهالی این چنین تاثیر دارد. و البته آن که بیماری ها کم شود، تفتیش این چنین از بیماری ها کم می شود. و چخیل معلوماتی که من در اینجا در دست دارم، اگر در سال 2015 بیشتر از 1.5 میلیون نفر شخصان با همه بیماری ها گرفتار می شدن و سطح تفتیش به 1000 اهالی 4 نفر را تشکیل می داد، پس این نشان داد در سال 2016 به 3/9 تفتیش پس رفت و در 3 سال آخر چطوری که ما می دانیم 3/6 و خوشبختانه در سال 19 باز کمتر 3/5 به 1000 نفر اهالی تفتیش از همه بیماری ها به نظر می رسد. و البته در تفتیش بیماری های راه نفس در جای اول نیستند. در جای اول تفتیش از بیماری های خونگردش هستند و من باید قید کنم که بیشتر از 50% تفتیش اهالی علاقمند است با بیماری خونگردش و این البته با آن آورده است که در تاجیکستان آن رقمایی که نشاندادهایی که من در اینجا آوردم 3/6 تفتیش به 1000 اهالی در یگان دولت دنیا اینقدر پست نیست. و این نشان دهنده بعضا نفرها زیر شبهه می آورند که برای چی در تاجیکستان تفتیش از همه پسترین در مقیاس جهان نشانداد دارد. و من باید قید کنم که اگر نفران از بیماری های خونگردش می تفتیده باشند 50% تفتیش از بیماری خونگردش باشد، پس بیماری خونگردش این بیماری ایشمی دل، سکته دل و
این بیماری ها بیشتر در سن سال کلانتر وام خورند و اهالی جمهوری تاجیکستان خوشبختانه این سن سال میانه اهالی 24 سال دارد که در این سن سال این بیماری ها کم وام خورند و ففتیش از این سبب در جمهوری تاجیکستان کم است و باید قید کنم که این نه تنها به علاقمند است به سن سال جوان اهالی، این با کمک و دستگیری های پیوسته حکومت جمهوری تاجیکستان، فعالیت وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان، زیر ساختارهای آن، طبیبان این علاقمند است. و در سطح بیمار شوی باشد، بیماری های عضوهای نفسکشی البته در جای اول می ایستند و در دایره این بیماری های عضوهای نفسکشی بیشتر این بیماری التهاب شش، بیماری زکام وامی خورند که بیماری زکام همه ساله چکلی که در این معلومات هایی که من در اینجا در دست دارم در یک سال از 17,000 16,000 نفران به همین بیماری زکام دچار میشوند و خوشبختانه ففتیش نهایت کم از 3-5 نفر از همین 15-16 هزار نفری که بیمار میشن و میخورن و ففتیش از بیماری های التهاب شش نسبتا بلندتر است. و باید قید کنم که اگر در سال 2015 و التهاب شش 15,468 نفر گرفتار شده باشند، ففتیش همگی در سال 2015 از همین بیمارها 4% که بیمارانی که گرفتار التهاب شش بودند 4% آنها ففتیدند و در سال 2016 این به 2.9%، خوشبختانه در سال 2017 1.9% و در سال 2018 1% را تشکیل میدهد که اگر ما در مقیاس جهان گیریم در یک سال بیشتر از 350 میلیون اهالی به این بیماری التهاب شش گرفتار می شود و 2.5-3 میلیون اهالی می ففتد که 1% ففتیش را در بین این بیماری ها تشکیل میده. از آن جمله در تاجیکستان اینچنین ففتیش و از این 1% کمتر علاقمند به همین بیماری علاقمند است. و در مجموع اگر ما گیریم بین اهالی نهایت تعلقه که ففتیش زیاد شده است، در مجموع ففتیش زیاد نشده است و ما باید قید کنم که در یک سال 33 تا 35 هزار نفر همه ساله می ففتد و این ففتیش خیلی که گفتم اگر به سر هر 1000 اهالی اگر 4 نفر بود حاضر این ففتیش 3-5 نفر را تشکیل میکنه. در مجموع ففتیش زیاد نشده است و باز یک بار تکرار میکنم که وابسته به کم شدن همه بیماری ها از آن جمله بیماری سرایتی ففتیش در بین اهالی پست شده است. باید قید نمود که آمار رسمی که ما در جمهوری تاجیکستان داریم مقداری به قیدگیری چنین بیماری ها در این موسم به حساب میانه زیاد نشده است. بله. باید قید نمود که من میخواستم برای توجه بینندگان امور رسمی که تشکیلات جمهوری تندرستی نسبت 10 بیماری هایی که نسبتا زیادتر ففت میتن رو آوریم. پیش از همین بیماری خیلی که گفتم بیماری های دل و رگ ها است. در جمهوری تاجیکستان همه ساله قریب 17,500 نفر ففت در جهان باشد به حساب میانه 17 میلیون. بیماری دیابت قند در جمهوری تاجیکستان 560 نفر باشد در مقیاس جهان باشد 1.3 میلیون. در برابر این بیماری های راه های نفس در جمهوری تاجیکستان قریب 3000 در جهان باشد از 3 میلیون زیادتر. در برابر این ما باید اوید زکام موسمی گپ زنیم. خیلی که گفتن در به حساب میانه در جهان همه ساله از بیماری زکام موسمی تا 700,000 نفر میففتند. این به حساب میانه است. در برابر این بیماری های دیگری سیرایتی از آن جمله ویروسی نارسایی مسئولیت آدم که همه ساله در جهان 1 میلیون از بیماری سیل باشد 1.2 میلیون میففتند. بله. واقعا هم امروز مردم باید در تعلقه نرفتن از آن که در شبکه‌های اینترنتی آوازه‌های بردروغ خیلی زیاد پنگ گردیده است جهتی در جمهوری تاجیکستان به قید گرفتن ویروس نوی کووید 19
چون در اینجا شما الکی ابراز داشتید و هر یک نفری که این حال ما رو تماشا دارد باوره احساس کرد که نفرانی که در بیمارخانه بستری شدن از بیماری التهاب شوش هستند یعنی پنیمونیا و بیشتر بیننده و هر نفری که در تعلق میافتد معلوم است که نمیدوند خود بیماری التهاب شوش چیست و پنیمونیا چیست. برای بیننده های تلویزیون تاجیکستان برای هر نفری که این حال ما رو تماشا دارد مفصل تر شرح میدید که خود بیماری التهاب شوش یا خود به اصطلاح پنیمونیا چگونه بیماری است و به چند نمود جدا می شود. در واقع التهاب شوش میتواند باشد در شکل شدید و میتواند باشد در شکل مزمن، لیکن بیشتر با میخورد التهاب شوش در شکل شدید. ما گوییم که این بیماری سرایتی است. نه، التهاب شوش بیماری سرایتی نیست و همه گونه بیماری های سرایتی باید یک برانگیزنده خودش را داشته باشد. برای مثال ما میدانیم که اگر درباره بیماری سیل سخن رود، برانگیزنده بیماری سیل چوبچه میکروب کاخ است. اگر ما که پیدا کردیم این چوبچه میکروب کاخ، ما باوری حاصل کرده میتوانیم گوییم که بیمار به بیماری سیل گرفتار است یا که بیماری ویروس نارسایی مسئولیت آدم سرایت یابی یا بیماری پیدا شده ویروس نارسایی مسئولیت که ما پیدا میکنیم آن ویروسی که همین بیماری رو برانگیزنده هست. و از سبب آنه که نفرانی که به بیماری التهاب شوش طوری که من گفتم گرفتار شدن و در بین آنها فوتیده ها اینچنین تا 1% هستند، این ما برانگیزنده بیماری نوع کووید 19 یا که سرایت یابی با ویروس کرونا ویروس را پیدا نکردیم یا که آن تست های آزمایشگاه هایی که همین تست ها را میگذرانند تا امروز برانگیزنده کرونا ویروس یا بیماری کووید 19 را پیدا نکردند. از همین خاطر ما میتوانیم گوییم که در تاجیکستان امروز رسما بیماری کرونا ویروس سرایت یابی با ویروس کرونا ویروس و بیماری کووید 19 به قید گرفته نشده است. پیش از همه پنیمونیا اینه که التهاب شوش به طور با نظرداشت مسئولیت آدم به طور سبک میانه یا وزنین میگذارد و با نظرداشت سبب پیداشایی بیماری مذکور باکتریالی و ویروسی شده میتواند. باید قید نمود که یک نشانه اساسی التهاب شوش یک پنیمونیا پیش از همه بلند شدن حرارت، سولفا، اول سولفای خشک میشود بعدا سولفا، بیماداری عمومی، درد در قفس سینه، نفس تنگی حس کرده میشود و با نظر داشتی حالت مذکور باید قید نمود که در وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان یک قطار پروتکل یعنی استانداردهای طبابت موجودند و تصدیق گردیدند و طبق پروتکل های موجوده طبابت پنیمونیا یعنی التهاب شوش باید تمام شخصانی که حرارت بلندی دارند باید با مؤسسه تندرستی نامده به واسطه طبیب اولیوی رو به خانه دعوت کنند و به واسطه در جای زیستشان تمام مسائل معاینه اولیه و تشخیص اولیه به واسطه از طرف طبیب اولیوی باید معاین کرده شود. بله. واقعا هر یک فردی که ما رو این حال تماشا دارد باید بداند که نشانه های خاصی زکام موسمی، نشانه های خاصی ویروسی نوی کرونا ویروس یا خود کووید 19 و التهاب شوش قریب که یک خیلن. درد سر، درد در قفس سینه، ریزش آب از بینی، درد در مشک‌های بدن و نشانه های خاصی که زکام موسمی دارد و هر یک فردی که زکام موسمی شده است الکی احساس میکنه که چی نشانه های خاص خود را دارد و التهاب شوش هم نیز قریب همین گونه نشانه ها را دارد و مردم باید در تعلق نیفتند و چون التهاب شوش شنیدید که شما قید کردین در جمهوری تاجیکستان سالهای قبلی هم نیز به قید میگرفتند چون بسیار رقم های خیلی خوب رو در اینجا قید کردید که هر یک فرد بعد از شنیدن این رقم ها باید باور احساس نماید که این ویروسی نو نیست یا خوب این التهاب شوش بیماری نو نیست و سالهای قبلی نیز در جمهوری تاجیکستان به قید گرفته میشد. مردم جمهوری تاجیکستان برای پیشگیری از این بیماری چی رو باید دارن بخصوص بیماری التهاب شوش؟ اوریزه های بیماری شدید راههای نفس می باشد یعنی پنیومونیا و پنشوی اون
یعنی سیرویتیابی شخص سالم از شخص بیمار با واسطه هوای قطرگی و تماسی میگردد و پنجشنبه یعنی سیرویتیابی هوای قطرگی گفته ما چی رو میگوییم؟ هنگام عطسه زدن، سرفه کردن و هنگام سخن راندن از شخص بیمار به شخص سالم این سیرویت میگذرد. تماسی باشد وقتی که اگر در دست همین میکروب باشد، وقتی سلام کردن، آغوش کردن و بوسه کردن این ویروس رو انتقال داده میتواند، شخص سالم رو با این بیماری گرفتار کرده میتواند و بیشتر کیها با این بیماری گرفتار میگردند و با گروه خوفناک داخل میشوند. این شخصانی سن و سالشون از 60 ساله بالا. برای چی؟ برای آن که این شخصان بیماری های همردیف دارند، بیماری های دل و رگ ها، بیماری دیابت قند و هر گونه بیماری ها دارند و ایمونیتت بدنشان پست است. بنابراین توصیه داده می شود که این شخصان در جایهای سیرودم از جایهای سیرودم دوری جویند و بیشتر در خانه باشند، با هوای تازه، با همین گرد و اطراف خانه برآمده هوای تازه سیر و گشت کنند. در محیط اطراف این باکتریا این ویروس باشد اگر تاباور نیست، در گرمی های محیط اطراف تاباور نیست. اساساً پیشگیری پنجشنبه این بیماری و با این بیماری گرفتار نشدن این رعایت کردن گیگین شخصی و گیگین جمعیتی می باشد و بالا برداشتن مسئولیت بدن. مسئولیت بدن یعنی ایمونیتت بدن رو بالا برداشتن. گیگین شخصی گفته این همین شستشوی دستان، چخیلی که ما میدونیم، از نقاب استفاده بردن و یعنی با دستی چرکین ما میدونیم که این میکروب ها در دست میشینند، ما اونها رو نمیبینیم. پوست دست اون حمایه میکند که این میکروب وارد ارگانیسم نشود، وارد بدن نگردد و تنها با واسطه چشم، بینی و دهان ویروس میتواند یا اینکه این میکروب میتواند وارد بدن گردد. بنابراین ما توصیه میدهیم که از نقاب استفاده برند و با دستون با چشم، بینی و دهان نرسند تا که به این بیماری گرفتار نشوند و اینچنین با گیگین جمعیتی یعنی در جایهای جمعیتی، در نقلیات های جمعیتی از نقاب استفاده برند و از اون محلول های اسپیردار استفاده برند و با دستون در جمعیت در بیرون با دست، با دهان، بینی و چشم نرسند و هنگام به خانه آمدن اولا باید دست و روی رو با صابون شسته، بعد از اون با خوراک تیار کردن یا اینکه با یگان کاری خانه سر و کار شوند. اینچنین نظارت کنند که تا که کودکان حتما دستانشون رو با صابون شویند پیش از استعمال غذا، بعد از قضای حاجت، بعد از کوچه با خانه در آمدن نظارت کنند که تا که کودک دستانش رو با صابون شوید. فرق بیماری کرونا ویروس یا خود کووید 19 از بیماری التهاب شوش در چیست؟ چرا که قریب که یک نشانه دارند؟ پیش از آن باید قید نمود که التهاب شوش با نظر داشته خیلی که گفتیم وابسته است به مسئولیت آدم، وابسته است با چی طور گذشتن بیماری، یعنی که با چند فیصدی شوش انسان یعنی مبتلا گشتن است نشان دهنده معین دارند. پیش از آن البته مانند خود کرونا ویروس، مانند زکام موسمی البته در 80% حالت ها به طور اونقدر وزنی نمیگذارد، چون که در خصوص در شخصانی که جوان هستند، مسئولیت بلند دارند، آنها پیش از همه بلند شدن حرارت، بعدا نفس تنگی، بیماری عمومی، دردها در قفس سینه و در موشک‌های بدن. لیکن نسبتاً در وقت التهاب شد باشد حرارت بلند می شود، از 38 درجه بلند می شود و با موادهای دارویی که خصوصیت عمومی دارند پست نمی شوند. بعدا در وقت التهاب شوش البته با نظر داشتی وزنی گذشتن بیماری البته بهولی بیماری زیادتر دیده می شود، یعنی که التهاب شوش پنیومونیا رو شخصان به طور وزنی‌تر میگذرانند، چون که یکی از شوش های بدن که علل خصوص شخصانی که با التهاب دو طرفه شوش
мубтало мегарданд, он албатта вазнинтар мегузарад. боз як чизро илова кардан мехостам ва гуфтани ҳастам ки мардум ба таҳлуқа нағалтанд. соҳаи тандурустӣ ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тамоми чораҳоро андешида истодааст ва бояд гуфт ки дар тамоми марказҳои саломатии шаҳр телефони боварӣ вуҷуд дорад, метавонанд ба он занг зананд ва инчунин табибон 24 соат дар як шабонароз дар навбатдорӣ ҳастанд. инчунин дар назди вазорати тандурустӣ телефони боварӣ 511 фаъол аст ки агар савол дошта бошад ё ба шубҳа афтида бошад агар метавонад занг зада ва саволҳои худ ҷавоб гирад. новобаста аз оне ки дар ҷумҳурии тоҷикистон ба қайд гирифта нашудааст, ин маънои он надорад ки мо бояд ором бошем. табибон ба ҳама бемориҳое ки ин нишонаҳоро доранд, новобаста аз он ки тасдиқ шудааст ё не, ҳамахел муомила ва муроҷиат мекунанд бо либосҳои махсус. ин боиси он гаштааст ки вақте ки табибон бо либосҳои махсус беморро қабул мекунанд, вайҳо гумон мекунанд ки ин аллакай бемории коронавирус аст. ин маънои онро надорад ки мо бояд ки тамоми чораҳоро андешем барои он ки агар гуфта намешад дар ҳолати пайдо шудани ин беморӣ мо бехабар набошем, мо ин сироятро пешгирӣ кунем. ба ҳамин хотир гӯё ки он нафароне ки дар карантин ҷой карда мешаванд, вайҳо бояд ки тамоми он шароитҳое ки агар мабодо ин беморӣ бошад, пайдо шавад, паҳн нагардад, бояд рафтор кунанд ва табибон ҳамзамон бо тамоми либосҳое ки онҳоро ҳифз мекунад ва гузаштани бемориро, сироятро аз як бемор ба бемори дигар пешгирӣ мекунад, бояд истифода кунанд. солимии ҳар як фард дар дасти худи уст. аксар коршиносон ва таҳлилгарони соҳаи тандурустӣ бар он назаранд ки агар 10% солимии ҳар як фард аз кормандони соҳаи тандурустӣ вобастагӣ дошта бошад, 15% солимии он аз ирсият ва 15% дигар аз муҳити зисте ки он нафар дар он ҷо зиндагӣ мекунанд ва боқимонда 50% солимии шахс аз худи вобаста аст. аз ин рӯ ҳар як нафаре ки айни ҳол моро тамошо дорад, ҳар як нафаре ки бинандаи ҳамешагии телевизиони тоҷикистон аст, бояд бидонад ки 50% солимии худи ӯ аз ӯ вобаста аст. дар ин сурат бояд масъули ҳифзи саломатии худ ва пайвандони хеш ҳар як фард худро бишуморад. барои як суҳбати самимӣ изҳори сипос ва ташаккур мекунем ба шумо. бинандаҳои азиз, эътибор мешавем ки ҳамсуҳбатони мо буданд кормандони соҳаи тандурустӣ вобаста ба пешгирии бемориҳои сироятӣ суҳбат доштем. дар ҳамин ҷо суҳбати мо ба анҷом мерасад. барномаҳои дигari телевизиони тоҷикистон бошад идома дорад. барое ки шумо хушбахтӣ, саломатӣ ва беҳтарин хушҳои зиндагиро таманно дорем. худ ва наздиконатонро эҳтиёт намоед. то нашрҳои мебаъда хайр.